دیگه لازم نیست بدی خیاط واسه چادر بدوزه، فقط کافیه 2 دقیقه زمان بذاری تا خودم به ساده ترین روش بهت یاد بدم. در ابتدا شخص باید چادر رو با حجاب مد نظرش سرش کنه. از هر سمت 2 سانتی اضافه از لحاظ میکنیم و با صابون مشخص میکنیم. خط صابون کشیمون رو به این شکل قیچی میکنیم. شخص حتما باید خیلی صاف ایستاده باشه، سرش هم حالت روبرو باشه. وسط این پارچمون رو در میاریم، با صابون مشخص میکنیم. اضافه پارچمون هم وسطش رو در میاریم، روی هم قرار میدیم، با سوزن فیکس میکنیم و دوخت میکنیم. بعد از اینکه دوخت کردیم پارچه رو به این شکل باز میکنیم، یه اتو میزنیم، این گوشه رو به این گوشه تا میکنیم و از سمت بالا 12 سانتی میایم پایین و یه تا میزنیم. بهتر از یه شخص کمک بگیریم، دستش رو این گوشه برای ما محکم نگه داره. یه تا میزنیم که قد چادر ما هستش، یه تا دیگه هم میزنیم. برای اینکه تای چادر ما به هم نریزه یه وزنه برش میذارم. قد چادر مشخصه، حالا من اینجا با صابون مشخص میکنم که شما هم ببینید. متر این گوشه به اندازه قد چادر قرار میدم، به همین ترتیب مثل یه دامن کلوش و با یه صابون خط میکشم و خط صابون کشیمو قیچی میکنم. حالا چادر رو باز میکنم، 2 تا از گوشه ها خالیه. با پارچه‌ای که اضافه مونده این 2 تا گوشه رو به این شکل دوخت میکنم. حالا باید هلالم رو اصلاح بکنم که قبلا هلال رو برش زدم. یه دونه از گوشه کار رو میارم به این شکل، الگوی خودم قرار میدم و هلالم رو در میارم. سمت مقابل هم دقیقاً به همین شکل هلال میکنم و چادر من آماده میشه. حالا لبه کار رو دور تا دور تمیزسازی میکنم. یه تا میزنم، یه تای دیگه میزنم و دوخت میکنم. برای برآورد پارچه با توجه به قد مد نظر شما حتما کپشن رو با دقت بخونید. اگر تازه با پیج من آشنا شدی خوشحال میشم که همراه من باشی. هر روز براتون کلی آموزش های رایگان میذارم. حتما آموزش رایگان قبلی پیج هم ببین.